اعتراضات ایرانیان، افکاری از زبان یک پارسی. از لحاظ تاریخی، اعتراضات در ایران ناشی از مسائل اقتصادی، نارضایتی سیاسی، حقوق بشر و نارضایتی‌های اجتماعی بوده است. دلایل اعتراضات می‌تواند متفاوت باشد و در طول زمان تغییر کند. اعتراض نوعی بیان سیاسی است که همه جوامع به نوعی آن را اجرا می‌کنند. این به این دلیل است که مردم معمولاً عقاید فرهنگی و مذهبی، عقاید سیاسی، تربیت و موقعیت‌های متفاوتی دارند. بسیاری از عوامل زمین‌های منجر به اعتراض‌ها می‌شوند و اغلب ارزیابی دقیق آنها در زمانی که همه را دست اول نمی‌بینید دشوار است. بر اساس برخی تحقیقات، نظرات من در مورد موضوعاتی است که اخیراً در چند سال گذشته ایران مورد اعتراض قرار گرفته است. حجاب روسری است که مو و گردن زن را می‌پوشاند و طبق قانون در ایران پوشیدن آن در ملأ عام برای زنان الزامی است. با وجود این قانون، زنان نسبت به استفاده اجباری از حجاب در ایران اعتراض می‌کنند. در اعتراض، زنان فریاد مرگ بر دیکتاتور سر می‌دهند و به نشانه شورش، حجاب خود را در آتش می‌سوزانند. بیشتر اعتراضات معطوف به مدارس و دانشگاه است. زنان سعی می‌کنند عکس‌ها و فیلم‌های اعتراضی را در رسانه‌های اجتماعی منتشر کنند، اما اشتراک گذاری داده‌ها توسط دولت بسته یا کنترل می‌شود. من احساس می‌کنم این کنترل بر اطلاعات در کشورهای دیگر مانند چین بدتر است، جایی که نسل‌کشی‌های غربی نقض حقوق بشر هستند که به طور فراگیر اطلاعات را کنترل می‌کنند. از دوربین‌های بیشماری برای اسکن چهره‌ها برای این نسل‌کشی‌ها استفاده می‌کنند و اسکن بارکت روی خانه‌ها برای نظارت بر اطلاعات محافظت شده شخصی هر یک از آنها. ساکن 1. اگر می‌خواهید در مورد این موضوع بیشتر بدانید، منبع استنادی زیر را ببینید. بر اساس گزارش‌های خبری تولدر دیلی، تعداد زیادی از مردان و زنان در اعتراضات و همچنین زندانی شدن بیش از 18,000 نفر رخ داده است. 2. حکومت ایران به این اعتراضات با دستگیری و ارعاب، حبس با آتش‌سوزی‌های ظاهراً تصادفی و کشتار مردم معترض پاسخ داده است. 2. علیرغم خطرات، بسیاری از ایرانیان همچنان از حق خود برای انتخاب لباسی که در ملأ عام استفاده می‌کنند صحبت می‌کنند و از آنها دفاع می‌کنند. نابرابری‌های جنسیتی ایرانیان. زنان در ایران حق قانونی رای دادن و کاندیداتوری دارند. با این حال، در حالی که زنان در ایران حق رای دادن و مشارکت در سیاست دارند، آنها هنوز با تبعیض و نابرابری روبرو هستند. زنان باید از قوانین لباس پوشیدن سختگیرانه، از جمله پوشیدن حجاب، پیروی کنند و در سایر آزادی‌ها با محدودیت مواجه شوند. زنان به طور قابل توجهی در مناصب قدرت در ایران حضور ندارند. زنان برای برابری بیشتر، نمایندگی بیشتر و تغییر قوانین و رویه‌هایی که تبعیض و نابرابری را تقویت می‌کنند اعتراض می‌کنند. 6. مسائل و نابرابری‌های آب آشامیدنی. ایران دارای آب و هوای خشک و نیمه خشک در بسیاری از نقاط کشور است که به دلیل بارندگی کم، رشد جمعیت و محدودیت منابع آب، مشکلات کمبود آب را تشدید می‌کند. کمبود آب یک مشکل همیشگی در ایران است و در سالهای اخیر به دلیل خشکسالی بدتر شده است. اعتراضات به دلیل هدایت مجدد آب از مناطق محروم یا کم جمعیت به شهرهای بزرگ رخ داده است. 7. شورش‌ها به دلیل سوء مدیریت منابع آب، نابرابری‌های مربوط به دسترسی به آب آشامیدنی و درخواست ساده دولت برای رفع کمبود آب آشامیدنی رخ می‌دهد. این راز نیست، در سراسر جهان آب آشامیدنی یک مسئله است. به عنوان مثال، روسیه 4مین دریاچه بزرگ جهان را برای مصارف کشاورزی و کشت پنبه خشک کرده است. 3. در اینجا بزرگترین مشکل این بود که خطوط آب نیز ضعیف نگهداری می شدند که منجر به هدر رفتن از طریق تبخیر آب و هوای خشک در هنگام وجود نشت در خطوط می شد. 3. آنها به دلیل نشت و هدر رفتن آب بیشتری را برای کشاورزی هدایت کردند. 3. در سراسر جهان آب آشامیدنی یک مسئله است و خطوط و سیستم‌های آب باید برای بهره‌وری بهتر و همچنین نگهداری بهتر بهبود یابند.
در ایالات متحده ما قوانین و ایوهایی برای مبارزه با نابرابری‌های مانند فرمان اجرایی 13985 ارتقای برابری نژادی و حمایت از جوامع محروم، دستور اجرایی 1400 مقابله با بحران آب و هوا در خانه و خارج از کشور، دستور اجرایی 12898 دادگستری محیط زیست، قانون حقوق مدنی 1964، قانون آمریکایی‌های دارای معلولیت (ADA), قانون تبعیض سنی در استخدام (ADIA), قانون توانبخشی 1973. بر اساس گزارش مؤسسه منابع جهانی، ایران یکی از پرتنش‌ترین کشورهای جهان است. 4. در دسترس بودن آب آشامیدنی به ویژه در مناطق مستعد خشکسالی به دلیل محدودیت در دسترس بودن آب زیرزمینی رایج است. 4. زیرساخت‌های آب با شیوه‌های مدیریتی می‌تواند هم در ایران و هم در سراسر جهان بهبود یابد. مشکلات اقتصادی: ایران در معرض تحریم‌های اقتصادی و انزوای دیپلماتیک قرار گرفته است. تحریم دسترسی ایران به نفت و گاز، سیستم بانکی بین‌المللی، تراکنش‌های مالی با بانک‌های ایرانی، ممنوعیت فروش برخی کالاها و خدمات، کشتیرانی و تجارت. 5. تحریم‌ها تأثیر قابل توجهی بر اقتصاد ایران داشته و منجر به کاهش صادرات نفت و گاز، کاهش ارزش پول ایران و افزایش تورم شده است. 5. مهمان نوازی ایرانی: ایرانیان به مهمان نوازی و صمیمیت نسبت به بازدید کنندگان شهرت دارند. مهمان نوازی یکی از جنبه‌های مهم فرهنگ ایرانی است. خانه می‌تواند مکانی بسیار خصوصی، شخصی و مقدس باشد. هنجارها و انتظارات فرهنگی پیرامون رفتار مهمان در خانوارهای ایرانی وجود دارد. برای مثال رسم بر این است که قبل از ورود به خانه ایرانی کفش‌ها را در بیاورند و از مهمانان انتظار می‌رود که نسبت به میزبان خود احترام و ادب داشته باشند. یک ضرب‌المثل فارسی می‌گوید مهمان‌ها هدیه‌ای از طرف خدا هستند و مردم محلی با شما طوری رفتار می‌کنند که گویی خود شما یک خانواده سلطنتی هستید. 8. این به درستی نشان دهنده ارزشی است که ایرانیان برای مهمان نوازی قائل هستند. ایرانی‌ها معمولاً انواع غذاها و نوشیدنی‌ها شامل چای، شیرینی، میوه، برنج، کباب، مرغ، ماست و وعده‌های غذایی کامل را به مهمانان خانه ارائه می‌کنند. ایرانی‌ها به این شهرت دارند که برای پذیرایی از مهمانان نه تنها با غذا و نوشیدنی فراتر از آن می‌روند، بلکه با سرگرمی‌هایی که شامل بازی تخته نرد و ورق، سنت‌ها و جشن‌های فرهنگی، موسیقی و رقص ایرانی و ورزش می‌شود. آنها بسیار روشنفکر هستند و معمولاً در گفتگوهای طولانی با مهمانان خود شرکت می‌کنند، همچنین درس‌های زندگی، خرد خود را به اشتراک می‌گذارند و از گفتن داستان‌های سرگرم کننده لذت می‌برند.